املت هم خوبه با یه چپاتی. فقط لطفا خیلی هم نزنید باشه؟ یه فنجون چایی هم بیاری. ممنونم. باشه منتظر میمونم. سلام. ببینم تو خبرداری شیمیایی شهیار چقدر شده؟ الان نگو، دوشنبه ازت میپرسم. ببینم تو دیوونه چیزی هستی؟ اگه بگم آره دیوونم قبول میکنی؟ راستشو بهت بگم، وقتی مردم همه چی رو ازت گرفتن خوشحال باش، چون قرار خدا بهت همه چی بده. باشه ولش کن، فردا شام بیا خونمون. عایشه اون روز وقتی قضیه طلاقتون رو شنید خیلی گریه کرد، میخواد ببینتت. یا دیگه یه ذره هم غذا پختن ازش یاد بگیر. باشه فردا میام پیشت، ولی بهش بگو نمیخواد گریه کنه. امروز مهوشو دیدم، خیلی خوشحاله. اگه اون بعد از طلاق اینقدر خوشحاله، من برای چی گریه کنم؟ براش دعا کن همینطوری خوش باشه. آدرس خونتو پیامک کن، فردا میام پیشت. خداحافظ. خداحافظ.